در سال 35 هجری در خلال جنگ‌های داخلی مسلمانان موسوم به فتنه اول، تعدادی از خوارج تصمیم به قتل علی، معاویه و عمرو و عاص به صورت همزمان گرفتند تا به عقیده خود امت اسلام را از دست این سه تن که مسئول جنگ‌های داخلی بودند و از نظر آنها مرتد محسوب می شدند خلاص کنند. اما ابن ملجم تنها موفق شد علی را بکشد و معاویه و عمرو و عاص جان سالم به در بردند. حوادثی که منجر به قتل علی شد ریشه در مرگ محمد پیامبر اسلام دارد. در آن زمان بین مسلمانان بر سر اینکه چه کسی پس از محمد جانشین و رهبر امت باشد اختلاف افتاد. نشستی که در سقیفه بنی ساعده تشکیل شد با ابوبکر به عنوان خلیفه بیعت نمودند، در حالی که مسلمانان سنی معتقد بودند که محمد جانشینی برای خود انتخاب نکرده است. مسلمانان شیعه با ارجاع به رخداد غدیر خم معتقد بودند که علی توسط خدا به جانشینی پیامبر برگزیده شده است. علی ابن ابی طالب پس از کشته شدن عثمان به عنوان خلیفه برگزیده شد و خلافت وی به عنوان چهارمین خلیفه برگزیده مسلمانان در صدر اسلام از 35 تا 40 هجری قمری به طول انجامید. دوران خلافت وی با نخستین جنگ داخلی میان مسلمانان، فتنه اول و شورش‌هایی نظیر شورش ایرانیان همزمان بود. علی با دو نیروی مخالف مجزا مواجه شد. گروهی به رهبری عایشه، طلحه و زبیر در مکه که خواهان برگزاری شورای خلافت برای تعیین خلیفه بودند و گروهی دیگر به رهبری معاویه در شام که انتقام خون عثمان را خواستار بودند. 4 ماه پس از خلافت علی در جمل گروه اول را شکست داد، اما نبرد صفین با معاویه به لحاظ نظامی بی نتیجه خاتمه یافت و در پی آن حکمیت به لحاظ سیاسی بر ضد علی تمام شد. سپس در سال 38 هجری بخشی از سپاه علی موسوم به خوارج که قبول حکمیت توسط وی را بدعت می دانستند بر او شوریدند. علی در نهروان آنان را تار و مار کرد و عده زیادی از آنها را کشت. 3 تن از خوارج به نامهای عبدالرحمن ابن ملجم از قبیله کنده، برک ابن عبدالله و عمرو ابن بکر تمیمی همدیگر را در مکه ملاقات کردند و با هم به مذاکره پرداختند. آنان پس از اتمام مراسم حج سوگند یاد کردند که علی و معاویه و عمرو و عاص را که به اعتقاد خوارج گمراه بوده و مسئول وضع اسفبار مسلمانان بودند، با انگیزه انتقام از کشتار یارانشان در نبرد نهروان بکشند. روز کشتن را 17 رمضان تعیین نمودند و هر کسی به شهر قربانی خود رفت. عبدالرحمن به کوفه، برک به دمشق و عمرو به مصر. در منابع اسلامی نظیر احادیث، روایات و تاریخ نگاری دوران اولیه اسلام آمده است که علی از مدتها قبل می دانست که کشته می شود. حال یا محمد پیامبر اسلام به وی گفته یا خودش این مطلب را حس کرده بود. روایات زیادی وجود دارند که در آن محمد یا علی خبر می‌دهند که ریش علی از خون فرق سرش رنگین می شود. روایات دیگری وجود دارد که در آن محمد میگوید بدترین مردم در دوران باستان کسی بود که شتر صالح را ذبح کرد و بدترین افراد در امت من کسی است که علی را میکشد. اما عموماً به کار بردن لفظ بدترین مردم را به علی نسبت میدهند و گاهی این دو روایت با هم یکجا روایت می شود. شب واقعه علی اعلام کرد که امشب شب سرنوشت اوست و هنگامی که در سحر منزلش را ترک می کرد غازها سر و صدا کردند و وی گفت اینها به خاطر او در حال عزاداری هستند.
عمدتاً در منابع شیعی به این مطالب اشاره شده که علی با وجود اینکه میدانست کشته می شود کس دیگری را به جای خود به نماز نگذاشت و با وجود اینکه دیگران به وی در مورد احتمال کشته شدنش هشدار دادند با خواندن اشعاری گفت که از مرگ نمی ترسد. علی حتی پیش بینی کرده بود که ابن ملجم قاتل او خواهد بود و هنگامی که ابن ملجم می‌خواست با وی به عنوان خلیفه بیعت کند 2 یا 3 بار ابن ملجم را بدترین مخلوق خدا خواند. روایتی بیان می کند که علی و محمد حنفیه که به حمام رفته بودند با دیدن ابن ملجم که به حمام وارد شد ترسیدند. علی از ابن ملجم به خاطر اینکه تصور می کرد برای کشتنش آمده با خواندن شعری گله کرد. اما ابن ملجم گفت که برای دادن هدیه‌ای به وی به آنجا آمده و همین کار را نیز کرد. بنابراین رابطه بین علی و ابن ملجم تنش برانگیز بوده. با وجود این علی هیچ اقدامی علیه ابن ملجم انجام نمیداد. ابن سعد روایت می کند که علی گفت چگونه کسی را بکشم که هنوز مرا نکشته است؟ حتی موقعی که یک نفر از قبیله مراد یا کسی که از زبان ابن ملجم نقشه قتل او را شنیده بود در مورد نقشه قتلش به علی خبر داد، علی پاسخ داد که هر انسانی 2 فرشته نگهبان بر روی 2 شانه اش دارد و مرگش زودتر از موعد مقرر شده فرا نمی رسد. بسیاری از منابع نظیر تاریخ طبری و کتاب مقاتل الطالبین ابوالفرج اصفهانی و الارشاد شیخ مفید میگویند اشعث ابن قیس رئیس قبیله کنده در کوفه از نقشه کشتن علی خبر داشته و ابن ملجم شب واقعه را در مسجد اعظم در حال مشاوره با وی به سر می برده است. در هنگام سحر اشعث به ابن ملجم علامتی نشان داد که حجر ابن عدی آن را شنید و از آن توطئه‌ای حس کرد و قصد داشت به علی اطلاع دهد، اما دیر رسید. اشعث رسیدن سحر را به ابن ملجم خبر داد که منابع شیعی آن را نشانه ای از تشویق وی برای کشتن علی می دانند. روایتی دیگر میگوید که اشعث در خانه اش با ابن ملجم گفتگو کرده، نه در مسجد، و حجر بعد از کشته شدن علی به اشعث میگفت که در اصل تو قاتل علی بودی. طبق روایت یعقوبی ابن ملجم 1 ماه در خانه اشعث بود و شمشیرش را نیز تیز می کرد. مسعودی روایت متفاوتی با دیگر منابع دارد که حاکی از آن است که وقتی اشعث از نقشه ابن ملجم آگاه شد وی را سرزنش نمود. ابوالعباس نیز می گوید که اشعث نقشه کشتن را به علی اطلاع داد، اما علی در پاسخ گفت که ابن ملجم هنوز وی را نکشته و بنابراین نمیتواند وی را بکشد. بنابراین روایات از اشعث تصاویر مختلفی از یک توطئه‌گر قتل علی تا یک یار وفادار به او ارائه میدهند و بسیار متناقض هستند. به روایتی علی هنگامی که مشغول خواندن نماز صبح در مسجد کوفه بود و به روایتی دیگر در کنار در مسجد توسط عبدالرحمن ابن ملجم و با یک شمشیر مسموم از ناحیه سر ضربت خورد. در منابع روز ضربت خوردن علی 17, 19 و 21 ماه رمضان گزارش شده است، اما شیخ مفید روز 19 را صحیح تر می داند و ابن ابی حدید نیز می نویسد چون این 3 تن کارشان را عبادت می دانستند، بنابراین آن را در شب قدر 19 رمضان قرار دادند تا ثواب بیشتری برده باشند. روز مرگ علی هم در منابع از 11 تا 21 رمضان گزارش شده و مدت تحمل ضربت را 2 یا 3 روز دانستند. علی در اجرای شرع اسلامی سختگیر بود و در مورد قصاص قاتلش نیز اغلب منابع تقریباً حاکی از آن هستند که وی گفت که دقیقاً 1 ضربت به ابن ملجم وارد شود، اما برخی منابع به گونه دیگر روایت کردند. طبق برخی منابع نظیر تاریخ طبری و الارشاد شیخ مفید علی فرمان داد صبر شود تا اثر ضربت
بر وی معلوم شود. اگر زنده ماند خود در مورد وی تصمیم میگیرد. شیخ مفید روایتی دیگر را نیز ذکر می کند که علی گفت این قاتل همانند قاتل محمد پیامبر اسلام است و باید کشته و جسدش سوزانده شود. طبری روایت می کند که علی به حسن و هاشمیان توصیه کرد که به بهانه خونخواهی از وی خون مسلمانان را نریزند و قاتلش باید دقیقاً به همان صورتی که علی کشته شد کشته شود. روایاتی دیگر حاکی از آن است که علی وی را به کل بخشید. ابن سعد و بلازوری روایت می کنند علی فرمان داد که به ابن ملجم غذا و محل استراحت مناسب داده شود و اگر علی بمیرد ابن ملجم را به وی ملحق کنند تا در آن دنیا خدا بین وی و علی قضاوت کند. روایات در مورد چگونگی کشته شدن ابن ملجم عمدتاً به دو دسته تقسیم می شود. یک دسته روایت که توسط طبری، شیخ مفید، ابن کثیر، ابن ابی حدید، یعقوبی و برخی دیگر بیان شده این است که ابن ملجم به حسن پیشنهاد داد که وی را آزاد کند تا اگر رفیقش برک نتوانست معاویه را بکشد خود او این کار را انجام دهد و بعد از انجام کار نزد حسن برگردد تا وی در مورد ابن ملجم تصمیم بگیرد. اما حسن نپذیرفت، او را کشت و جسدش سوزانده شد. روایتی دیگر نیز توسط مسعودی، ابن سعد، دینوری و برخی دیگر حاکی از آن است که حسین و محمد حنفیه و عبدالله ابن جعفر از حسن خواستند که بگذارد آنها نیز انتقامشان را از وی بگیرند. عبدالله ابن جعفر اعضای بدن ابن ملجم را برید و شکنجه اش داد. ابن ملجم شکنجه ها را تحمل کرد و فقط وقتی لب به اعتراض گشود که خواستند زبانش را ببرند، چرا که او در این صورت دیگر نمیتوانست ذکر خدا را بگوید. صحت این روایات از نظر ابن کثیر مورد تردید است، زیرا خلاف وصیت علی انجام شده است. ابن سعد تاریخ نویس دیگر نوشته است بعد از دفن علی، حسن ابن علی به سوی ابن ملجم رفت و او را از زندان خارج کرد تا وی را بکشد. پس مردم جمع شدند. حسن بدن او را به روغن آغشته کرد و گفت که او را آتش بزنیم. عبدالله ابن جعفر و حسین ابن علی و محمد ابن حنفیه گفتند اجازه دهید تا دل خود را از او خنک کنیم. پس عبدالله ابن جعفر دست او را و پاهای او را قطع کرد. ابن ملجم شکوه نکرد. سپس میخ داغ بر چشمان او کشیدند و او شکوه نکرد. سپس گفت تو چشمان خود را بساییده سرب سرمه می کنی. سپس گفت اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق و تا آخر سوره را خواند. سپس چشمان او پر از اشک شد. دستور دادند زبان او را قطع کنند. سپس شکوه کرد، یعنی زجه زد. پس به او گفتند ای دشمن خدا، وقتی دست و پایت را میبریدیم زجه نزدی، اکنون چه شده که زجه میزنی؟ گفت من زجه میزنم چون از این دنیا متنفرم. پس زبان او را بریدند و او را درون نمدی پیچیده و سوزاندند. ام کلثوم دختر علی با ابن ملجم مشاجره کرد و او را به خاطر کشتن خلیفه مسلمین سرزنش نمود. ابن ملجم در پاسخ گفت که علی تنها پدر توست نه خلیفه. مردم او را سرزنش می کردند و به او صدمه بدنی وارد می کردند، اما وی عکس العملی نشان نمی داد. برخی منابع می گویند وی در پاسخ شعرهایی حاکی از افتخار کردن به جدا شدن از علی و کشتنش می خواند. حسن، حسین، محمد ابن حنفیه و عبدالله ابن جعفر پیکر علی را پس از مرگ غسل و کفن کردند و به همراه عبیدالله ابن عباس و چند تن دیگر از اصحاب خاص علی مخفیانه در نزدیکی کوفه دفن کردند، اما مزارش از ترس نفش قبر و بی‌حرمتی به آن پنهان نگه داشته شد تا آنکه در زمان هارون الرشید خلیفه عباسی در سال 791 میلادی در فاصله چند کیلومتری از کوفه محل مزارش مشخص و آرامگاهی در آنجا ساخته شد که بعداً به زیارتگاه شیعیان مبدل گردید.
بعداً این منطقه نیز به شهر نجف تبدیل شد. پس از مرگ علی، کوفیان بدون مناقشه با پسر ارشدش حسن بیعت کردند، چرا که علی در موقعیت‌های بسیار اعلام کرده بود که تنها اهل بیت پیامبر شایسته خلافت بر جامعه مسلمانان هستند. سپس جنگ میان حسن و معاویه در گرفت و در خلال آن معاویه تدریجاً فرماندهان سپاه حسن را با وعده‌های فریبنده و پولهای گزاف منصرف کرد و مردم عراق را فریفت تا جایی که سپاه بر حسن شورید. نهایتاً حسن مجبور به پذیرش صلح و واگذاری خلافت به معاویه شد. بدین ترتیب حکومت موسوم به خلافت راشدین به پایان رسید و معاویه خلافت امویان را تأسیس کرد. خلافت اموی یک نظام سلطنتی بود که در آن جنبه دینی خلافت جای خود را به جنبه دنیوی و سکولار سلطنت داد. معاویه و جانشینانش شدیدترین فشارها را بر خاندان علی و حامیان و شیعیانش وارد کردند. توهین به علی به امری ضروری در نماز جماعت تبدیل شد و تا 60 سال بعد زمان حکومت عمر بن عبدالعزیز ادامه یافت.